بیایید با هم بیسکویت جام جهانی 2026 درست کنیم. بی‌نظیر. ما اینجا کره به دمای محیط رسیده داریم که در این حد نرم هستش. آرد، پودر قند، 1 عدد تخم مرغ، وانیل، بیکینگ پودر، نشاسته ذرت و مقداری آرد و پودر کاکائو داریم که در انتهای کار ازش استفاده میکنیم. کره رو مقداری با همزن میزنیم که نرم بشه کاملا، یک دست و کرمی رنگ بشه. پودر قندمون رو اضافه میکنیم و کمی هم میزنیم کرمی رنگ بشن، کاملا با هم مخلوط بشن. بعد از اینکه کاملا زدیم و به این بافت نرم و کرمی رسید، دورگیری میکنیم. بعد تخم مرغ و وانیلمون رو به مواد اضافه میکنیم و مجددا با دستگاه میزنیم. بعد از اینکه ما تخم مرغ و وانیل رو مخلوط کردیم، کاملا بعد طی هم زدن دورگیری کنیم که تخم مرغ تو کناره ها باقی نمونه. بافتمون به این شکله. تو این مرحله نشاسته ذرت و بیکینگ پودرمون رو اضافه میکنیم. تا الان همه مواد رو ما با همزن برقی مخلوطشون کردیم، اما اینجا که موقع اضافه کردن آرد هستش، حتما بعد این کار رو با لیسک انجام بدیم. کم کم آرد اضافه کنید، به یک بار اضافه نشه، چون آردها متفاوته و ممکنه خمیرمون سفت بشه. برای این خمیرمون کل آردی که داشتیم توی دستور مصرف شد. یه همچین بافت نرمی میده، به دست نمیچسبه. 1/3 از خمیر رو جدا میکنیم، با پودر کاکائو مخلوط میکنیم. ما بقیشو با آردی که اینجا یه مقدار کم داشتیم اضافه میکنیم، مخلوط میکنیم. 1/3 از خمیر رو جدا کردیم و 2/3 در این ظرف هست بهش آرد قنادیمون اضافه میکنیم. به 1/3 خمیر که جدا کرده بودیم پودر کاکائو اضافه میکنیم. موادمون کاملا مخلوط شد. حالا این موادمون رو منتقل میکنیم به داخل کیسه فریزر و 1 ساعت داخل یخچال باید استراحت کنه. کاملا بپوشونید روش که خشک نشه. یه مقدار از خمیر رو جدا میکنیم و به گلوله‌های کوچولو تقسیمشون میکنیم. بعد از اینکه به گلوله‌های کوچولو تقسیمشون کردیم، یه دونه کاکائوی وسط میذاریم، 5 تا دورش میذاریم. جلوی این سفیدا دوباره یه دونه سفید دیگه قرار میدیم و بعد 5 تا کاکائوی بینشون قرار میدیم. مشمع، برگه، هر چیزی که نچسبه میذاریم روش و از یک صفحه صاف استفاده میکنیم. من اینو داشتم، شما هر چی که دارین استفاده کنید.
و بعد کات دایرش رو میزنیم، اضافه هاش رو برمیداریم، مرتبش میکنیم و به شکل توپ در میاد.